سلام دوستان، به یه قسمت دیگه از کافه بیو خوش اومدید. امروز میخوایم بریم سراغ زندگی یکی از بحث برانگیزترین و مهمترین چهره‌های سیاسی قرن 20، فیدل کاسترو، رهبر افسانه‌ای کوبا. کسی که سالها نه تنها کشور کوچیکش بلکه کل دنیا رو تحت تأثیر قرار داد. اما داستان امروز ما فقط روایت یه انقلابی نیست، بلکه قصه یه ملت هم هست. قصه تلاش برای بقا در دورانی که جهان داشت پوست می‌انداخت. فیدل آلخاندرو کاسترو روس در سال 1926 توی یه مزرعه نیشکر بزرگ تو شرق کوبا به دنیا اومد. پدرش یه مهاجر اسپانیایی بود که کم کم تونسته بود وضع مالی خوبی دست و پا کنه. فیدل از همون بچگی یه پسر کنجکاو و پر انرژی بود. تحصیلات خوبی داشت و تو رشته حقوق از دانشگاه هاوانا فارغ التحصیل شد. اما انگار سرنوشت راه دیگه رو براش کنار گذاشته بود. تو دانشگاه بود که فیدل کم کم وارد دنیای سیاست شد. اون زمان کوبا تحت سلطه دیکتاتوری به اسم فولخانسیو باتیستا بود و فساد و نابرابری بیداد میکرد. فیدل و یه سری از دوستاش که هم فکرش هم بودن تصمیم گرفتن یه حرکتی رو شروع کنن. اولین تلاششون یه حمله مسلحانه ناموفق به پادگان مونکادا بود که خب نتیجهش زندان رفتن فیدل و بقیه بود. اما زندان هم نتونست جلوی فیدل رو بگیره. بعد از اینکه آزاد شد به همراه برادرش راول و یه انقلابی آرژانتینی که بعدا خیلی معروف شد به نام ارنستو چه گوارا، یه گروه چریکی تشکیل دادن و راهی کوههای سیرا ماسترا شدن. تو دل اون کوه‌ها بود که شعله‌های انقلاب کوبا کم کم زبونه کشید. فیدل با سخنرانی‌های آتشین و وعده عدالت و آزادی تونست حمایت خیلی از مردم فقیر و روستایی کوبا رو به دست بیاره. بعد از چند سال مبارزه سخت و طاقت فرسا، بالاخره در سال 1959 باتیستا فرار کرد و فیدل و یارانش وارد هاوانا شدند. کوبا حالا آزاد شده بود، اما تازه اول ماجرا بود. فیدل به سرعت شروع به تغییر ساختار سیاسی و اقتصادی کشور کرد. خیلی از صنایع و زمین‌های بزرگ ملی اعلام شدند که این تغییرات طبیعتاً با واکنش شدید آمریکا روبرو شد. علتش هم این بود که قبل از انقلاب 1959 شرکت‌های آمریکایی سرمایه‌گذاری‌های عظیمی در صنایع کلیدی کوبا به ویژه صنعت نیشکر، معادن، برق، تلفن و بانکداری داشتند. هتل‌ها، کازینوها و حتی بخش زیادی از زمین‌های کشاورزی کوبا در اختیار سرمایه‌داران آمریکایی بود. وقتی فیدل کاسترو و دولت انقلابی او شروع به ملی کردن این صنایع و زمین‌ها کردند، این به معنای مصادره مستقیم اموال و دارایی‌های میلیاردها دلار شرکت و شهروندان آمریکایی بود. دولت کوبا ادعا می‌کرد که این اقدام برای بازگرداندن ثروت کشور به مردم هست و برای توسعه کشور ضروریه. اما آمریکا اینو نقض آشکار حقوق مالکیت و دزدی می‌دونست. برای همین روابط دو کشور روز به روز تیره و تاریک‌تر شد و آمریکا تحریم‌های سنگینی را علیه کوبا اعمال کرد. تو همین دوران بود که فیدل کاسترو به سمت اتحاد جماهیر شوروی متمایل شد. شوروی که تو اوج جنگ سرد با آمریکا بود، از این متحد جدید تو حیات خلوت دشمنش استقبال کرد. این اتحاد برای کوبا نیز یه جور چتر حمایتی بود، هم اقتصادی و هم نظامی. اما همین موضوع باعث شد که یه روز جهان تا لبه پرتگاه جنگ هسته‌ای پیش بره. بحران موشکی کوبا. در آن زمان آمریکا موشک‌های هسته‌ای میانبرد خودش رو در ترکیه و ایتالیا نزدیک مرزهای شوروی مستقر کرده بود. و شوروی هم برای برقراری توازن در جنگ سرد موشک‌های هسته‌ای خودش رو تو خاک کوبا درست بیخ گوش آمریکا قرار داد. برای چند روز دنیا نفسش رو حبس کرد. اما بالاخره با مذاکرات فشرده این بحران خطرناک رفع شد. اما سایه‌اش برای همیشه روی روابط آمریکا و کوبا باقی موند. رابطه فیدل با چه گوارا هم یکی از جذاب‌ترین بخش‌های زندگی نامشه. این دوتا یه تیم انقلابی بی‌نظیر بودن. چه گوارا یه شخصیت آلمانگرا و پرشور بود که بعد از انقلاب کوبا راهی آمریکای لاتین و آفریقا شد تا بقیه انقلاب‌ها رو هم رهبری کنه. سرنوشتش غم‌انگیز بود و تو بولیوی کشته شد. اما یادش برای همیشه در دل انقلابی‌های دنیا زنده موند. فیدل کاسترو یه سخنور قهار هم بود. ساعت‌ها بدون وقفه سخنرانی می‌کرد.
و با کلام نافذش میلیون‌ها نفر رو تحت تاثیر قرار میداد. کاریزما و اعتماد به نفسش بی‌نظیر بود. اما در کنار تمام اینها دوران حکومت فیدل کاسترو با انتقاداتی هم روبرو بوده، به خصوص در مورد وضعیت حقوق بشر در کوبا و محدودیت‌های سیاسی و اجتماعی. این مسائل هم بخش‌های مهمی از تاریخ کوبا در دوران رهبری اونه که نمیشه نادیده گرفت و منتقدان به شدت بر نقض حقوق بشر و سرکوب آزادی‌ها در دوران او اصرار دارند. و حالا میرسیم به بخش مهم داستان ما، فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در سال 1991. این اتفاق یک شوک بزرگ برای کوبا بود. ناگهان بزرگترین حامی اقتصادی و سیاسیشون رو از دست دادن. سخت‌ترین سالهای حکومت فیدل بود. کمبود مواد غذایی، دارو و سوخت بیداد می‌کرد. خیلی‌ها فکر می‌کردن حکومت کاسترو دیگه تمومه. اما کوبا و فیدل کاسترو تسلیم نشدند. با وجود تمام سختی‌ها تونستن یه جورایی خودشون رو حفظ کنن. شاید مجبور شدن یه سری تغییرات جزئی بدن، اما ساختار کلی حکومت همونطور باقی موند. این نشون میده که فیدل چه اراده قوی داشت و چطور تونسته بود یه حس ملی‌گرایی و مقاومت رو توی مردم کوبا ایجاد کنه. فیدل کاسترو بعد از حدود نیم قرن رهبری در سال 2008 به طور رسمی از قدرت کناره‌گیری کرد و برادرش راول جاش رو گرفت. اون در سال 2016 در سن 90 سالگی درگذشت. فیدل کاسترو یه شخصیت پیچیده و چند بعدی بود. برای خیلی‌ها یه قهرمان و نماد مبارزه با امپریالیسم بود و برای خیلی‌های دیگه یه دیکتاتور که آزادی‌های مردمش رو سلب کرده بود. قضاوت در موردش آسون نیست و تاریخ هم احتمالاً نظرات متفاوتی در موردش خواهد داشت. اما چیزی که نمیشه انکار کرد تأثیر عمیق و موندگار اونه، هم روی کوبا هم روی جنبش‌های آزادی بخش در سراسر دنیا. داستان زندگی فیدل کاسترو قصه انقلاب، مقاومت و تلاش برای بقا در دنیایی پر از تضاد و تغییره. ممنون که تا آخر این قسمت از کافه بیو با ما همراه بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه بیوگرافی دیگه خود